از کی بنویسم؟ اون فقط یه بچه است. اون فقط یه زنه. اون فقط یه انسانه. چی بگم؟ درد داره، شکسته، غرق شده، گم شده. کجایی؟ میشنوی صدام رو؟ میشنوی؟ کجایی؟ زیر میز، گوشه اتاق، تو آغوش سیاهی. نوری نیست. روزهاست که دنبالتم. شاید جا گذاشتمت، اونجا، تو اون کوچه، اون صبح، تنها. سفید، سیاه، سرخ. جورابات خیسه، دهنت پر از خونه. ترسیدی؟ فرار کن. بدو، مثل یه دختر بدو. از نجابتت دفاع کن. چی بگم؟ فقط یه بچه است. فقط یه زنه. جرمش زن بودنه. محکم وایساده. دفاع میکنه از فکراش، از عملش. برای آزادی، برای یه نفس عمیق. میگن هرزه است، ولی یه بچه است. راهی نیست، گیر افتاده. زورش نمیرسه، نفسش حبس شده. محکم، محکمتر. اکسیژنی نیست، امیدی نیست. میخواد بره. کاش بره. باید از عروسک‌هاش مراقبت کنه. همه چی داره. شاید فقط یه وسیله است. شاید خودش عروسکه. شاید باید اطاعت کنه. اما اما اجازه‌ای نیست. دسترسی نیست.